به نام خالق هستی، رازهای روانشناسی تاریک، فصل 11، روش‌های فریب. فریب می‌تواند شامل موارد مختلفی همچون ابهام، تحریف، اغراق، دروغ و یا پنهانکاری باشد. عاملان به این علت موفق به دستکاری و کنترل ذهن سوژه خود می‌شوند که سوژه کاملاً به آنها اطمینان کرده است. سوژه چنین میپندارد که تمام حرفهای عامل عین واقعیت بوده و به حقیقت بدل می شود. پس می تواند آینده خود را بر پایه حرفهای آنها پای ریزی کند. فریب گونه ای از ارتباط است که حقایق در آن حذف شده و بر پایه دروغ شکل گرفته تا به بهترین نحو ممکن به فردی که آن را ایجاد کرده سود برساند. انواع فریب. نظریه فریب بین فردی 4 نوع مختلف از انواع فریب را ارائه می دهد. اولین نوع دروغ است. این در شرایطی است که عامل اطلاعاتی را جمع‌آوری کرده یا ارائه می دهد که با واقعیت موجود کاملا متفاوت است. این اطلاعات باید به گونه‌ای به سوژه منتقل شود که سوژه آن را به عنوان حقیقت پذیرفته و باور کند. سوژه نباید متوجه شود که اطلاعات غلط به خوردش دادند، چرا که در آن صورت دیگر با فرد عامل سخن نمیگوید و احتمال فریب موفق از بین خواهد رفت. دومین نوع فریب ابهام است. عامل شروع به بیان اظهارات مبهم، درهم و یا مشروط می کند. در این حالت سوژه سردرگم شده و متوجه آنچه در حال وقوع است نمی شود. این روش برای حفظ وجهه عامل نیز بسیار مؤثر است، چون در صورتی که سوژه بعدها بازگردد و اعتراض کند که فریب داده شده است، راهی برای اثبات آن ندارد. نوع سوم پنهانکاری است که شکل دیگری را از فریب است و بسیار رایج است. این مسئله زمانی رخ می دهد که عامل عامدانه و آگاهانه و یا با برنامه‌ریزی قبلی بخشی از اطلاعات مربوط به موضوع خاصی که بر تصمیم و یا انتخاب سوژه تأثیرگذار است را حذف و یا پنهان می کند. در این صورت عامل مستقیما دروغی به سوژه نخواهد گفت، بلکه صرفاً به او اطمینان می‌دهد که تمام اطلاعات حیاتی و لازم را به او ابلاغ کرده است. نوع چهارم اغراق است. این مسئله وقتی اتفاق می‌افتد که عامل در مورد یک واقعیت بیش از حد بزرگ نمایی کند و یا واقعیت را تا حدی به نفع خودش تغییر دهد و مهمتر و یا با اهمیت بیشتری جلوه دهد. در این حالت نیز ممکن است که عامل به طور مستقیم به سوژه دروغ نگوید، اما به هر حال شرایط حاضر را به گونه‌ای دور از واقعیت جلوه می دهد تا سوژه را مجبور به پذیرش خواسته‌اش کند. نحوه تشخیص فریب. اگر سوژه بخواهد از فریب خوردن در زندگی و به تبع از دستکاری شدن ذهنش جلوگیری کند، به نظر می رسد که بهترین راه آموختن شیوه های تشخیص فریب در زمان وقوع آن باشد. تشخیص فریب برای افراد دشوار است مگر زمانی که از عامل اشتباهی سر بزند و یا دروغی بگوید که حقیقت مغایر آن در همان لحظه وجود داشته و یا برملا شود. البته مشکلاتی نیز برای خود عاملان وجود دارد، به خصوص اگر کسی که عامل قصد فریبش را دارد فردی از آشنایان او باشد که در این صورت فرایند فریب طولانی تر شده و مدت زمان بیشتری برای قانع کردن سوژه نیاز است. تشخیص فریب اغلب بسیار دشوار است، چون هیچ نمود بیرونی و یا حتی روانی از هیچ یک از طرفین بروز خارجی پیدا نمی کند. با این حال فرایند فریب فشار روانی بسیاری بر عاملان خود دارد، چرا که این افراد
باید مدام داستان‌هایی که برای سوژه‌هایشان به دروغ تعریف کرده‌اند را دقیقاً همانطور که اولین بار بیان کرده‌اند به خاطر بیاورند تا حرف‌هایشان قابل قبول و سازگار با بیانات قبلیشان باقی بماند. تنها یک اشتباه از طرف عامل کافی است تا سوژه به شک افتاده و به دروغ پشت ماجرا پی ببرد. عامل به خاطر فشاری که در این مسیر متحمل می شود تا صحبت‌های پیشینش را نقض نکرده و به همان مسیر قبلی کلامش ادامه دهد، سعی می کند که اطلاعات را به روش‌های گوناگونی که گاه کلامی و گاه غیر کلامی است به سوژه یادآور شود تا او را در مسیر مد نظر خود نگه دارد. محققان معتقدند که شناسایی فریب یک فرایند ذهنی پویا و پیچیده است که غالباً با پیام تبادل شده تفاوت دارد. نظریه فریب بین فردی نشان می‌دهد که فریب یک مکانیسم کنترل تکرار شونده و پیچیده است که میان عامل و سوژه رخ می‌دهد. عامل در این فرایند سعی بر دستکاری ذهنی به واسطه تغییر اطلاعات به گونه‌ای متفاوت از واقعیت دارد و سوژه در تلاش برای اثبات این موضوع است که آیا اطلاعات دریافتی‌اش صحیح است یا غلط. اقدامات عامل پس از دریافت پیام باید با اقدامات سوژه مرتبط باشد. عامل باید در این ارتباط جزئیات کلامی و غیر کلامی برنامه ریزی شده ای را از خود نشان دهد که سوژه را به سمت فریب خوردن سوق می دهد. گاهی طی این فرایند ممکن است سوژه قادر به تشخیص ناسازگاری های کلامی و یا دروغ های عامل شود. عناصر مختلف فریب. در حالی که تصمیم گیری در مورد این که هر فرایند فریب متشکل از چه بخش‌هایی است کاری دشوار است، اما مسائل خاصی در این فرایند به طور معمول تکرار شده و یکسانند. اصولاً نمیتوان به وجود این عناصر تشکیل دهنده پی برد مگر آنکه فرد عامل دروغی آشکار بگوید و سوژه متوجه فرایند فریب شود. عناصر دیگری هم وجود دارند که اگر عامل بتواند فرایند فریب را سازماندهی شده و در راه صحیح خود پیش ببرد، میتواند از آنها به عنوان تکنیک‌های کمکی بهره ببرد. استتار، بدلسازی و جعل 3 عنصر اصلی دخیل در فرایند فریب هستند. بعد اول استتار است. این بعد زمانی رخ می دهد که عامل می کوشد حقایقی را به گونه‌ای از سوژه پنهان کند که او متوجه اطلاعات جا افتاده نشود. از این تکنیک اصولاً زمانی استفاده می شود که عاملان قصد بیان نیمی از اطلاعات حقیقی مربوط به موضوعی خاص را به سوژه خود دارند. سوژه نیز عملاً مدت زمانی بعد و هنگامی که حقیقت برملا شود متوجه این استتار می شوند. همچنین عامل می تواند از بعد دوم نیز بهره برده و از بدلسازی حقایق استفاده کند تا شانس احتمالی سوژه را برای پی بردن به فرایند فریب را به حداقل برساند. بعد دوم بدلسازی است. بدلسازی نیز یکی از عناصر دخیل در فرایند فریب است. این مسئله زمانی رخ می دهد که عامل بخواهد خودش را به عنوان شخص دیگری به سوژه معرفی کند. عامل می تواند تصمیم بگیرد که چه چیزهایی را می خواهد از سوژه خود پنهان کند و این مسائل می تواند در برگیرنده نام حقیقی، محل زندگی، شغل واقعی، شریکان و زمان کار او باشد. این موضوع به راحتی تغییر لباس یکی از بازیگران فیلم با جلوه‌های ویژه رخ نمی‌دهد.
ما در واقع در حال صحبت درباره تغییر کلی شخصیت برای فریب دادن و به دام انداختن فرد سوژه هستیم. مثال‌هایی وجود دارد که استفاده عنصر بدلسازی را در فرایند فریب روشن‌تر می‌کند. یکی از آنها پوشش و ظاهر متفاوتی است که عاملان در قرارهای متفاوت با افراد مختلف دارند تا از مشخص شدن شخصیت حقیقی خود جلوگیری کنند. عامل همچنین ممکن است از این روش برای تشخیص سلیقه افراد استفاده کند و با حضور در پوشش‌ها و شخصیت‌های متفاوت، شخصیت مورد اعتمادی که فرد سوژه راحت‌تر با او ارتباط برقرار می‌کند را شناسایی کرده و از این امر در جهت پیشبرد اهداف خود بهره ببرد. در برخی شرایط خاص از واژه بدلسازی در این کاربرد استفاده می شود که عامل ماهیت اصلی پیشنهادش را در پوششی بدلی پنهان کند و امیدوار باشد که این پوشش بتواند اثرات و انگیزه های ضد و نقیضی که در پس آن است را پنهان کند. بعد سوم فرایند فریب، جعل است. در این بعد اطلاعاتی که عامل به سوژه ارائه می دهد کاملا غلط است. 3 تکنیک مهم در جعل وجود دارد که عامل می تواند از آنها بهره ببرد. تکنیک اول تقلید است. طی آن فرد آگاهانه چیزی شبیه به خواسته خود را به نام خود به دیگران ارائه می دهد. برای مثال ممکن است فرد عامل ایده‌ای که متعلق به فرد دیگری است اما با خواسته های او مطابقت دارد را به نام خود به فرد سوژه ارائه کند. تکنیک دوم دستکاری است که طی آن فرد عامل داستان حقیقی را دستکاری کرده و با توجه به هدفی که در تلاش برای رسیدن به آن است داستان را تغییر می دهد. این تغییر ممکن است با کاهش یا افزایش نکاتی در داستان همراه باشد. عاملان با دستکاری بخش‌هایی به داستان می توانند آن را بهتر یا بدتر کنند. با اینکه این داستان ممکن است در حقیقت رخ داده باشد، اما پس از اعمال دستکاری از سوی عامل در نتیجه به روایتی بدل می شود که مسیر داستان اصلی در آن گم شده و مسیری کاملا متفاوت جایگزین آن شده است. تکنیک آخری که در موردش صحبت خواهیم کرد پرتندیشی است که در حقیقت خود یکی از انواع جعل به شمار می رود. از این تکنیک وقتی استفاده می شود که عامل سعی می کند که تمرکز و توجه سوژه را با ارائه چیزی دلپذیرتر از واقعیت موجود جلب کرده و به این صورت سوژه را از حقیقت امر دور کند. برای مثال تصور کنید مردی با کسی به جز همسرش ارتباط دارد و حس می کند که همسرش کم کم دارد به این موضوع پی می برد. در این حالت به هنگام برگشتن به خانه برایش یک انگشتر هدیه خریده و به همراه می آورد و به این وسیله او را گیج کرده و از واقعیت دور می کند. مشکل این روش آن است که مدت طولانی دوام نمی آورد و عامل باید راه دیگری برای پرت کردن حواس سوژه برای ادامه فرایند مد نظر خود بیابد. نحوه استفاده از فریب. تحقیقات مربوط به حوزه روانشناختی بیشترین استفاده از مبحث فریب را دارند، زیرا بهره‌بری از این فرایند برای تعیین نتایج واقعی لازم است. توضیحی که در پشت بهره‌بری از فرایند فریب در این حوزه وجود دارد این است که مردم نسبت به نحوه نگرششان به دیگران و خودشان بسیار حساسند. در شرایط عادی عموماً سوژه تا وقتی احساس راحتی می کند که متوجه نیست مورد آزمایش قرار گرفته است، اما در سایر اوقات ممکن است به واسطه خود آگاهی شخص تحریکاتی غیر عادی صورت گرفته و یا مداخله‌ای توسط او در فرایند تحقیق وارد شود
به همین منظور در تحقیقات روانشناسی از فریب استفاده می شود تا افراد احساس راحتی بیشتری داشته باشند و عامل بتواند نتایج درستی را کسب کند. برای مثال ممکن است عامل علاقه‌مند باشد که بداند تحت چه شرایطی دانش آموز می تواند در یک آزمون تقلب کند. حال اگر عامل دانش آموزان را به صورت خاص و تکی مورد آزمایش قرار دهد، بعید است که آنان به صورت عادی و همیشگی به روند امتحان بپردازند و در این صورت نمیتوان به صحت ماجرا پی برد و متوجه شد که کدام دانش آموز و تحت چه شرایطی حاضر به تقلب کردن است. به طور کلی در شرایط تحت نظر بعید است افراد به دروغ گفتن اعتراف کنند و عامل نمیتواند مشخص کند که چه کسی حقیقت را میگوید و چه کسی نمیگوید. در این سناریو عامل باید از عنصر حواس پرتی استفاده کند تا تصویر شفاهی از چگونگی نحوه تقلب به دست آورد. علاوه بر این عامل میتواند به واسطه همین تحقیق به این موضوع نیز پی ببرد که افرادی که مورد آزمایش واقع شده اند تا چه حد حسی و بصری عمل می کنند. فرد عامل می تواند حتی در طی فرایند به دانش آموزان اعلام کند که می توانید قبل از ارائه پاسخهای خود به جوابهای شخص دیگری نگاه کنید. سپس با تحلیل مشاهدات خود به نتیجه گیری مناسب دست یابد. محقق در این زمینه خاص حتی می تواند پایبندی به وجدان و تعهدات اخلاقی را بیازماید و برای عادتی تر جلوه دادن شرایط از فرد دیگری بخواهد به سایر دانش آموزان بگوید که می توانند قبل از ارائه پاسخنامه خود به جوابهای شخص دیگری نگاه کنند. در پایان آزمایش فریب، عامل باید به سوژه هایش توضیح دهد که ماهیت حقیقی این آزمایش چه بوده و چرا باید در طی این آزمایش از فریب استفاده می شده است. علاوه بر این برخی از عوامل پس از دست یافتن به نتیجه آزمایش توضیح سریع و مختصری نیز در مورد نتایج به کلیه شرکت کنندگان ارائه می دهند. در پایان شما رو با یک گفتار آموزنده این بحث رو به پایان می رسونم. هرگز پیش از اندیشیدن سخن مگو و کاری انجام مده. فیثاغورس.